دیشب زیر نور ما خوابیدم، خواب تو چشماتو دیدم، توی خواب لبهاتو بوسیدم، با یه بغض گنده از خواب پریدم. با مداد آبی و سفیدم عکس تو رو روی ما کشیدم، ابرومت و روی ماه و پوشون تا سایه سیاهشو دیدم. دلم تنگ شد برای بوسه هامون، گریه کردم هی چشمامو مالیدم. هی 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 تو ستاره برق چشماتو دیدم، به تنهایی خودم خندیدم، تنهایی که شاخ و دم نداره، میاد و یه کوه از غم میاره. دلم تنگ شد برای خنده هامون، میاد صدات از خاطره هامون. ها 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 بابای قاصدک اومد، نشست کنارم تا گریم بند اومد، گفت دیشب آروم خوابیدی، خواب هفتا پادشاه دیدی. دلم تنگ شد برای لحظه هامون، من موندم و صدای باد و بارون.